अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा نه من خودم میام خونتون. آره کاملا خوبه خاله، بعدم میبینمتون. خداحافظ. شهزاد میدونی اون راضی شد. کی راضی شد؟ الینا برای ازدواج راضی شد. چی؟ کی بهتون گفت؟ ای بابا همین الان خاله قدسیه زنگ زد و این خبر خوبو بهمون داد. منم گفتم زود میریم خونه‌شون. خیلی خوشحالم، خیلی زیاد. شهزاد یه کاری کن لطفاً امروز نرو شرکت، خیلی کارا هست که باید انجام بدیم. باید حلقه نامزدی بگیریم، آرایسی لباس هم باید بگیریم، خلاصه خیلی کار هست. من اینقدر خوشحالم که دلم میخواد پرواز کنم برم خونه‌شون. من که گفته بودم بالاخره راضی میشه. آره ببین همین اعتمادت بود که باعث شد اون راضی بشه. آبجی من یه جلسه خیلی مهم دارم، میرم برگزار میکنم، زود برمیگردم. شهزاد لطفاً باشه برو، ولی زود برگرد. تا برمیگردم حاضر شید. من که حاضرم، تو زود برگرد. فعلا. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया خیلی ممنونم الینا. जब से तेरा میدونستم بالاخره به هم جواب مثبت می‌ده. किसी का रहा خدا مامان ببین اینو میگفتم خیلی با ارزشه ها. اینم طلاهات، هم حق مهریت هم طلاهای عروسیت همش هست. طلایی هم که تو عروسی کادو گرفتی اونام هست. کلن که آدم پستی هستی، ولی خوبه حداقل حقمو دادی. شهزاد اینو که تو از لندن آورده بودی مگه همونه نیستم؟ برای چی؟ چرا این داره میذاره تو چمدونش؟ اینو بده، این عطر رو من برای تو از پاریس آورده بودم، یادته؟ بعدن دوباره براش بگیرین. آبجی ولش کنید، اون واسه همین چیزا با هم ازدواج کرده بود، بذار همه رو ببره. اینجا یه سری وسایل گرون دیگه هم داشتم اونجا اون بیرون گذاشتم. ماما یه لحظه وایسا. مامان گوش کن، این تو چمدون جا نمیشه، اینو میگیرم دستم. به نوری بگو چمدونم. این یکی دیگه اجازه نمیدم ببری. شما ادب ندارین؟ اینو خودم با شهزاد خریدم، سلیقه خودمه، واسه همین میبرمش. شهزاد این که برای خونه خودمونه، وسایل خونه رو دیگه برای چی میبری؟ الان داریم ذات اصلیشو میبینیم که متاسفانه دیر فهمیدیم. حالا میبینی چطوری همه چی رو با خودش میبره. گوش کن، اینو بذار توی ماشین بگیرش و بعدش برام یه لیوان آب، نه آب میوه بیار، 2 تا چمدونم بالاست اونا رو وردار بیار. چی میگی مامان؟ کجا داری میبری؟ هر کی بیاد تو این خونه و دستور بده فوری براش کار انجام میدی؟ لازم نیست، برو تو آشپزخونه و به کارت برس. اینم بدش به من. آهای خانم این خیلی گرونه، بدش به من. مامان بگیرش. باز چی شده؟ چه خبر آبجی؟ شهزاد ببین یه جوری به این بدبخت امر و نهی میکنه انگار هنوز خدمتکارشه. و تو چرا ماشین رو بهش دادی؟ چرا باید با ماشین ما بره؟ ماشین رو به اسم خودش خریده بودم، بذار ببرتش. در ضمن این ماشین که واسه ما چیزی نیست،
ولی واسه این ندید بدید خیلی زیاده. صدقه سر خونوادمون. به رانندم گفتم فقط تا خونه برسونه و برگرده، اون خدمتکار ماست. اگه به این باشه که همه ی خونه رو بار میکنه و با خودش میبره. گوش کن خانمی که خارج زندگی میکنی، شمایی که جلوی همه پوز میدی و میگی از امریکا اومدم و خیلی دست و دل بازم. مامانم اینجا نشسته جلوی بزرگتر بی احترامی میکنن. مامان بریم دیگه. پاشو بریم. پاشو دیگه. برو راه بیفت مامان، میگم بریم دیگه. شهزاد این دختره بی تربیت رو میبینی؟ ولش کن آبجی. فاصله ما زمین تا آسمونه. فقط به خاطر تو دارم بی ادبیشو تحمل میکنم. دختره بی ادب تا حالا مثل این تو زندگیم ندیده بودم. گوش کن. تو چی فکر کردی؟ که به این راحتی ها ولت میکنم؟ محض اطلاع جناب عالی. تو چرا منو ول کنی؟ من خیلی وقت تو رو ول کردم. گوش کن آقا، این دستتو بیار پایین با من حرف بزن. منو ول کرده. اینا توهمه. تو نمیدونی با کی در افتادی. تو آزادی. هر کاری دلت خواست بکن. انجام بده. برو. حتما بهت نشون میدم آقا شهزاد. وقتی که ازت شکایت کنم اون وقت میفهمی. وقتی خیانتت ثابت شد و نتونستی سرتو جلوی مردم شهر بالا بیاری، اون موقع به پام میفتی و ازم معذرت میخوای. بهت که گفتم هر کاری دلت میخواد انجام بده، ولی این حرفمو باید داشته باش. تو به یه انگشت منم نمیتونی ضرر بزنی. باشه، منم میبینم که چطور با الینا ازدواج میکنی. با الینا که حتما ازدواج میکنم. جلو چشاتم ازدواج میکنم. راستی کارت دعوتم برات میفرستم. حتما تشریف بیار. خیلی آدم پستی هستی. تو دل منو شکستی نه؟ یادت باشه آه و نفرین من همیشه پشت سرته. برعکس پشت سرم همیشه دعای خیره. نمونش همین زندگی کردن با شیطانی مثل تو که نتونست بهم ضرر بزنه. باید بر علیه شهزاد تو دادگاه شکایت کنی. خیر باشه زنداداش. دوباره زنداداش؟ معذرت میخوام، منظورم هناست. اینو به خاطر این میگم که الینا و شهزاد نباید با هم ازدواج کنن. اینو که میفهمم، درست میگین، اما وقتی شهزاد طلاقتون داده با هر کی ازدواج کنه به شما چه ارتباطی داره؟ این هم اذیتم کردن، زندگیمو به هم ریختن، بعد بذارم راحت ازدواج کنن؟ من بر علیه شهزاد تو دادگاه شکایت میکنم. یه کاری میکنم که نتونه ازدواج کنه. من کنارتون هستم زنداداش. اجازه نمیدم این ازدواج سر بگیره. اون با خودش چی فکر کرده که با دادن مهریه و چند قرون پول و چند تا وسیله خونه منو بخره؟ یعنی آزارای روحی روانی و بلاهایی که سرم آورده رو به همین راحتی فراموش کنم؟ من هیچی رو فراموش نمی کنم. به خاطر حقم تا آخرش می جنگم. می جنگین، به حقتونم میرسین. شما فقط آروم باشین. ببینین چی به روزش میارم. راحتش نمیذارم. راستش همه دخترها باید مثل شما باشن. باید از حقشون دفاع کنن. من با وکیلم حرف میزنم و بهتون خبر میدم. باشه، راستی بهش بگین اصلا نگران پول نباشه. فقط شکایت به نفعم تموم شه. باشه، من بهش میگم. فعلا خداحافظ. زیاده روی نکردم که.
ببخشید خاله جان، اجازه میفرمایید؟ آره دخترم، بسم الله شروع کن. नैनों की आदत बुरी شهزاد चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा مبارک باشه دخترم، مبارک باشه پسرم. مبارک باشه. ببخشید، اینو لطفاً بین فقرا پخش کنید باشه. خاله داشتم فکر میکردم تا آخر همین ماه امانتتون رو بگیریم و ببریم خونه خودمون. آره دخترم، امانت خودتونه، هر وقت خواستین میتونین. عالی. ببخشید آقا، این پاکت از دادگاه اومده. باشه میتونی بری. میدونستم تو آدم نمیشه هنا. باشه، خودت شروع کردی، خودت خواستی. آقا شهزاد چطورین؟ چی شده که امروز به یاد ما افتادین؟ آره همه چی خوبه. فردا بیایید دفتر من، باهاتون یه کاری دارم. باشه آقا شهزاد، حتما فردا هم دیگه رو میبینیم. میام دفترتون. منتظرتونم. نوشین، من دارم میرم خونه. حالم اصلا خوب نیست. اگه کار مهمی پیش اومد زنگ بزن. باشه. الو، سلام. چی کارا میکنی؟ کار خاصی نمی کنم، تازه از مؤسسه اومدم. آها، پس یعنی بیکاری؟ شما چی کار میکنی؟ منم تو راهم، دارم میرم خونه. تو ماشینم. راستش حالم زیاد خوب نبود. فکر کردم که با تو برم یه نهار بخورم. حنا باز یه دردسر جدید درست کردم. میتونیم همو ببینیم؟
اگه تو بیای خوب میشه. باشه، مشکلی نیست. همدیگر رو ببینیم. عالیه. پس من تا 1 ربع دیگه میرسم. حاضر باش. باشه، میرم حاضر بشم. خیلی خوب. میبینمت. خداحافظ. الینا، اولین بار عکس تو بین عکسایی که خاله شهناز داده بود دیدم و از اون روز میخواستم که باهات ازدواج کنم. با وجود اینکه به عشق تو نگاه اول اعتقاد ندارم، ولی شاید اون عشق بوده. مگه چی تو اون عکس دیدی که عاشقش شدی؟ یه چیزی بود، یه حس خاصی بود که توی اون عکس منو مجذوب کرد. منو عاشقت کرد الینا. شایدم واسه این که خیلی شبیه نامزد قبلیم بودی. برای همین تو پاساژ زود منو شناختی؟ آره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. و بعدش اون عالم نحس وارد زندگی شد. بیخیال. وقتی بار دوم دیدمت دیگه یه لحظه هم نتونستم فراموشت کنم. انگار که خیلی وقته که میشناسم تو عاشقتم. شب و روز همش به تو فکر میکردم. راستشو بخوای الینا، چهرت همیشه جلو چشمم بود. شاید تقدیر این بوده که اینجوری همو ببینیم. میدونی شهزاد، من یه خوابی دیدم. من توی باغی کنار اسین داشتم قدم میزدم و با وجود اینکه اون کنارم بود غریبه به نظر می اومد. بعد یهویی ولم کرد و رفت. بعدشم تو اومدی و دستامو گرفتی، نذاشتی من زمین بخورم. تو خواب به این واضحی دیدی؟ و این همه دیر کردی برای گفتنش؟ من میترسیدم اون همه اتفاق افتاد. گذشت. دیگه همه مشکلات، همه ناراحتی ها رو باید فراموش کنی. دیگه لازم نیست نگران چیزی باشی. من همیشه کنارتم. ما دوتا با هم خوشبختیم. تو خیلی خوبی شهزاد، ولی نه بیشتر از تو. ببین اسین، من و حنا طلاق گرفتیم و دیگه مسئله‌ای باقی نمیمونه. حالا حناست که الکی میخواد بره دادگاه. الکی؟ آره الکی. و اگه تو حمایتش نکنی اون عقب میکشه. به خاطر همینم امروز اومدم در این مورد باهات صحبت کنم. و من چرا حمایتش نکنم؟ من و الینا داریم ازدواج میکنیم.
و هنا داره برامون مشکل درست میکنه. برام احضاریه دادگاه فرستاده و تو به جای اینکه جلوشو بگیری داری اونو حمایت میکنی با وجود اینکه دوستمی؟ عجبه. جالبه. از یه طرف داری طلاقش میدی و از طرف دیگه میخوای یه گوشه ساکت بشینه و تو با اون دختره بدکاره از زندگیت لذت ببری؟ عجیبه که حرف از دوستی میزنی. دوست بودن با آدم درویی مثل تو توهین به دوستی شهزاد. مگه من چیکار کردم؟ اینو از خودت بپرس. الان دارم به سختی وجودتو تحمل میکنم. اصلا چرا اومدی اینجا؟ تو خجالت نمیکشی؟ عاشق نامزد من شدی و داری باهاش ازدواج میکنی. خیلی آدم بی غیرتی هستی تو. کافیه دیگه، یک کلمه هم حرف نزن. میدونی چیه؟ من تو رو دوست خیلی خوب خودم میدونستم، ولی اشتباه میکردم. خیلی عالیه. امروز نهار خوردی. به با اونی که تا دیروز نمیخواستی ازدواج کنی امروز رفتی نهار خوردی. پیشرفت خیلی خوبیه و فیلا. من برات خیلی خوشحالم الینا. میدونم عزیزم، تو اگه برام خوشحال نشی کی خوشحال باشه؟ چون که بعد از مدت ها صداتو بدون نگرانی و ناراحتی دارم میشنوم. تو از خودت بگو چطوری؟ دلت برام تنگ شده؟ چرا؟ خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. باز چیه؟ چرا به من زنگ میزنی منصور؟ 100 بار بهت گفتم دیگه بهم زنگ نزن. مگه چی شده خوشگلم؟ خواستم با حرف بزنم. چی میگی تو؟ 1000 بار بهت گفتم چیزیو که تو میخوای من ندارم، ولی عقل تو کلت نیست که بفهمی که من پولی ندارم بهت بدم. ببین من 300,000 تا لازم دارم. اگر تا فردا به هم پول ندی میرم پیش اسین و همه چیو براش توضیح میدم. میگم تو چه بازی با اون شروع کردی. ببین منصور، من قبلا بهت گفتم الانم میگم دیگه از تهدیدات نمیترسم. راحت باش، برو به هر کی هر چی میخوای بگو، ولی دور منو خط بکش. باشه خوبه. بعد نیایی بگی که چرا بهم نگفتی. بیشرف. الو. سلام خاله جان، حالتون چطوره؟ علیک سلام عزیزم. خاله جان داشتم فکر میکردم چند روز بیشتر به عروسی نمونده و ما هنوز برای الینا خرید نکردیم. آره عزیزم، فقط چند روز مونده. الینا هم تنهاست. منم به خاطر هوا حالم خوب نیست. خاله حتما خیلی نگرانین. همه چی خوب پیش میره، انشالله حالتونم کاملا خوب میشه. راستش من و شهزاد داریم میریم خرید خاله. چرا شما الینا رو با ما نمیفرستین بیاد؟ البته اگه شما اجازه میدین، چون بدون رضایت شما که نمیشه. ای بابا دخترم، این چه حرفیه آخه؟ خوشحال میشم با شما بیاد. خیلی هم خوبه عزیزم. میتونه به خریدای خودش هم برسه. گرچه همه خریداشو انجام داده ولی یه سری چیزای کوچیک مونده. اینجوری خیلی خوبه خاله. پس من ساعت 4 میام دنبالش باشه. بهش بگین که حاضر باشه لطفاً.
باشه عزیزم، بهش میگم. فعلا دخترم، خداحافظ. این برگه از دادگاه اومده. شما براش راه حلی دارین؟ این که توی یه جلسه تموم میشه، مشکلی نداره. ببین شما طلاقش دادین و الان آزادین. با هر دختری میتونین ازدواج کنین. این یه سری موانع کوچیکه که راحت حل میشه. شما برید تدارک عروسیتون رو ببینید آقا شهزاد. این موضوع رو هم بذارین به عهده من. ممنون آقا شوبیر. شما یه نگرانی بزرگ من از بین بردین. خیلی ممنون. با اجازهتون میبینمتون. راستی منم تو عروسیتون حتما دعوت کنید. شماره ناشناسه. کی میتونه باشه؟ الو؟ الو، شما کی هستین؟ همه آرزوات به باد رفت نه؟ دیگه نمیتونی ماه عسل بری فرانسه. این که مشکل شماست. در ضمن من ماه عسل فرانسه برم یا ژاپن، شما کی باشی که تو مسائلم دخالت کنی؟ اوه فهمیدم. یعنی از دادگاه خبر نداری. شایدم شهزاد بهت نگفته دادگاه چه حکمی بهش داده. چه مزخرفی میگی؟ این یعنی چی؟ دادگاه چطور میتونه مانع عروسی بشه؟ اینو دیگه خودت بفهم. من که رفتم. خیلی داشتی بهم پوز میدادی. چه مزخرفی گفت؟ چه حکمی؟ دادگاه چه ربطی به عروسی داره؟ از شهزاد میپرسم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله الینا، چطوری؟ مرسی، من خوبم. شهزاد هنوز زنگ زد، یه چیزایی گفت در مورد عروسی و دادگاه. داره چرت و پرت میگه. یه حکم از طرف دادگاه اومده، اما من با وکیلم حرف زدم. اون گفت توی یه جلسه مسئله کامل حل میشه. چیز خیلی مهمی نیست. داری راست میگی دیگه؟ تو اصلا نگران نباش، من هستم. به هم اعتماد داری که؟ پس همه چیزو درست میکنم. راستی میشه بیام دنبالت بریم بیرون؟ بشینیم با هم دیگه حرف بزنیم. بقیه حرفا رو وقتی دیدمت بهت میگم. باشه. فعلا. اوف خدایا، اینا رو چجوری بذارم تو کمد؟ اینو کلا فراموش کرده بودم. بهترین کاری که شهزاد کرد این بود که یه خونه مهریم کرد. اینو ول کن، برم به مامان بگم. مامان مبارک باشه، مژده دارم. از کی دارم میگم اسباب کشی کنیم بریم خونه جدیدمون؟ تو قبول نکردی. حالا سندشم دستمونه، 100% میریم اونجا. چرا؟ مگه اینجا چه مشکلی داره ها؟ ای بابا، خب یه بدیش اینه که نمیتونم دوستامو دعوت کنم اینجا. اوه، نکنه عقلتو از دست دادی؟ فکر کنم هنوز حال و هوای خونه شهزاد از سرت نپریده. بیدار شو دیگه. برگرد به جایگاه خودت اینجا. جایگاه من خیلی بالاست، همیشه هم بوده. الان خونه هم دارم. بهت همیشه گفتم دوستای من پول دارن، روم نمیشه یه همچین جایی دعوتشون بکنم بیان. ها، چرا نمیتونی دعوت کنی؟ آدمای خیلی خوبی میان تو این خونه. تو هم میتونی دوستاتو دعوت کنی بیان اینجا. مشکل اینجا چیه؟
مامان من میرم خونه جدیدم، با هم میای یا نه؟ نه، من هیچ جا نمیرم. من تو این خونه میمونم. حرف آخرمه. تمام. حالا میبینیم چه جوری نمیری. اگه شده به زور میبرمت. وسایلتو جمع کن. ها، حتما وسایلمو جمع کنم. من وسایلمو جمع نمی کنم برم. تو وسایلاتو جمع کن برو. من همین خونه رو دوست دارم، اینجا میمونم. والا این دختر چقدر عجیب شده. انگار نه انگار که دختر منه. الو؟ میدونین به هم 200,000 تا پیشنهاد دادن؟ که اینطور؟ بعد شما چی گفتی؟ سری جواب رد دادم. نمیتونن منو با پول بخرن. حالیه. خوب دارین پیش میرین زن داداش. زن داداش؟ اوه معذرت میخوام. منظورم اینه که هنو. حاضرن رقمشو بیشتر کنن. که اینطور؟ و دیگه؟ دیگه چی؟ شکایتمو پس نمیگیرم. راحت نمیذارمشون. آفرین. آقا شهزاد باید تو راهروهای دادگاه بدوه. پرونده شما خیلی قویه. برنده شمایین. به امید خدا. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.